درصد زیادی از آقایان هستند که دچار احساسات و استرس‌های پنهانی هستند که خودشون هم ازش آگاه نیستند و این تأثیرات منفی زیادی روی زندگی شخصی، خانوادگی، اجتماعی، مالی، شغلی و همینطور روی سلامتیشون میذاره. امروزه استرس بخشی از زندگی ما شده و عملاً به صفر رسوندنش غیر ممکنه. ولی میتونیم 2 تا کار بکنیم. یکی این که آگاه بشیم از اون احساساتی که در درونمون داریم، احساسات بدی مثل نگرانی، ترس، حسادت، کینه، استرس و تمام این احساساتی که داریم. بپذیریم که ما این احساسات رو داریم، ما انسانیم و این احساسات طبیعیه داشتنش. و تو مرحله دوم بتونیم مدیریتشون بکنیم. در کتاب وقتی بدن نه میگوید نوشته دکتر گبور مته و همینطور سخنرانی هاشون توضیحات مفصلی میدن راجع به اینکه چطور شناسایی بکنیم این احساسات درونی رو، مخصوصا آقایان چطور شناسایی بکنن اینها رو در درونشون و راه حل هایی رو میدن که میتونن در زمان خیلی کوتاه‌تری با سرعت بیشتری راحت‌تر این استرس ها رو کاهش بدن. استرس پنهان نوعی استرسه که در اون شخص نمیتونه اون رو در خودش شناسایی و بیان بکنه که این در آقایون خیلی بیشتره و به خاطر فشارهای زندگی روزمره، فشارهای مالی، اقتصادی و اجتماعی در بدنشون انباشته میشه، در ذهن ناخودآگاهشون باقی میمونه و چون بهش آگاه نیستن فقط اثرات اون رو در ذهن و بدن خودشون احساس میکنن و دچار بیماری‌های جدی میشن، مثل فشار خون بالا، مشکلات قلبی، مشکلات بیخوابی شدید، سرطان، اعتیاد، سندرم روده تحریک پذیر، اختلالات خود ایمنی و همینطور افسردگی و مشکلات دیگه‌ای میشه که آگاه نیستن که اینها به خاطر اون استرس های پنهانیه و این ناشی از نبود ارتباط صحیح با احساسات و عدم توانایی در ابراز این استرس هاست. حالا چرا استرس پنهان در آقایون خطرناکتره؟ آقای دکتر گبور مته توضیح میده که خانم ها وقتی که دچار هر احساس بدی، ترس، نگرانی، اضطراب، استرس میشن به راحتی با بیان کردن و صحبت کردن با دیگران و در مرحله آخر با گریه کردن بروز میدن و اون فشارهای درونیشون رو تخلیه میکنن. ولی آقایون به خاطر فشارهای اجتماعی و فرهنگی که نسل‌ها باهاشون بوده این باور بهشون داده شده که تو مردی، مرد گریه نمی‌کنه، مرد باید قوی باشه، شجاع باش و تو تکیهگاه خانواده‌ای و با این باورها که نسل در نسل بهشون داده شده باعث شده که نتونن اون احساسات بد و استرس ها رو در درون خودشون شناسایی بکنن، نتونن آگاه بشن و حتی نتونن بپذیرن که این احساسات رو دارن و باعث بیماری های جدی میشه که هم خودشون هم پزشکان اونها رو به مسائل فیزیکی ربط میدن، مثل تغذیه ناسالم، خواب ناکافی، ورزش نکردن، آب و هوای بد، در حالی که منشأ اکثر اونها عمدتاً روانیه و اگر اینها درمان نشه هم به بیماری‌های خطرناکی که نام بردم منجر میشه و هم یک باعث میشه که یک سری از آقایون به سمت اعتیاد به مواد مخدر، مصرف الکل و رفتارهای اعتیادی و همینطور وابسته شدن به همسر و مادر میشه که اینها نه تنها مشکلات اصلی رو درمان نمیکنه، مشکلات جدید دیگه‌ای رو براشون ایجاد میکنه که آقایون باهاش درگیر میشن و در واقع از چاله در میان و تو چاه میافتن. علم نوینی اومده به نام ایمنی شناسی عصبی روانی که 60-70 سال اومده و یک پارچگی رو در انسان مطالعه میکنه و میگه که از لحاظ فیزیولوژی بدن انسان سیستم ایمنی، سیستم عصبی، سیستم عاطفی و دستگاه هورمونیش یک پارچه است، یکی هستن. حتی نمیگه که اینها با هم در ارتباطن، میگه اینها همشون با هم یکی هستن و هر موقع یه جنبه از اینها رو سرکوب بکنیم جنبه های دیگه هم تحت شعاع قرار میگیرن و اونها هم سرکوب میشن و این باعث ایجاد 2 گروه از مردان میشه. یه گروه آقایونی که خیلی خشن و عصبی هستن و خشونت نشون میدن در جامعه و گروه دیگر مردانی هستند که خیلی ضعیف، خجالتی و وابسته هستن به دیگران، مخصوصا وابسته به همسر و مادرشون
نیاز به حمایت دارن که اینها باعث تضعیف سیستم ایمنی در آقایون میشه و بعد باعث ایجاد بیماری‌های وخیمی درشون میشه که هر دو گروه باید کنترل بکنن، نه خشونت مناسبه و نه وابسته بودن. هرچند میدونم شنیدن این حقیقت برای آقایون خیلی سخته، ولی با استناد به تحقیقات علمی و تجربیات بالینی که آقای دکتر گبورمته انجام دادن، به این نتیجه رسیدن که هر دو گروه مردان به طور ناخودآگاه به دنبال این هستن که همسرشون براشون مادری بکنه و این بخشی از نیاز به تحت حمایت بودن مردان هست و هیچ وقت هم نمیتونن اینو ترک کنن و متوقفش کنن. مثالی از خودشون میزنن و میگن که ما 2 پسر 1 ساله و 4 ساله داشتیم، ولی در واقع همسرم انگار که 3 بچه داشت، یه پسر 35 ساله هم داشت، که اشاره میکنن به خودشون. و انرژی که همسرشون صرف حمایت از این بچه 35 ساله میکرد از بچه‌های کوچیک‌تر دریغ میشد، انرژی زیادی از خود همسرشون میبرد و آسیب‌های جدی داشت به همسرشون میزد از لحاظ بیماری خود ایمنی و مشکلات جسمی و در واقع بار التیام بخشی زیادی روی دوش خانم هاست که آقایون فکر میکنن همین درسته، همینطوری باید باشه، ولی در واقع باید 50-50 باشه. مردان تو این فرهنگ خیلی براشون سخته که بخوان اقرار بکنن که دارن درد میکشن، ضعف دارن، مشکل دارن و انتظار دارن که این نیازهاشون خود به خود توسط خانوادهشون برآورده بشه و اگر برآورده نشه تبدیل به یه خشم مزمن در درونشون میشه که خیلی شدیدتر از خشم سالمه و این خشم مزمن رفته رفته باعث کشیده شدن آقایون به سمت اعتیاد به مواد مخدر، الکل و همینطور ایجاد بیماری‌های شدیدی که نام بردن میشه و همینطور باعث افسردگی و مشکلات روانی در یه سری از آقایون میشه که باید حتما آموزش داده بشن، یاد بگیرن که بتونن اقرار بکنن، بتونن بروز بدن به افرادی که بهشون اعتماد دارن، مثل همسر، مثل پدر مادر و مثل یا حتی روانشناس. حتما باید یا حتی با خودشون جای خلوتی رو پیدا کنن، بتونن با خودشون صحبت بکنن و اون دردها و مشکلات درونیشون رو، استرس هاشون رو بتونن بروز بدن، بتونن تخلیه بکنن، در درونشون نگه ندارن که باعث ایجاد خشم مزمن بشه. آقای 42 ساله‌ای بودن که تو محیط کارشون دچار فشار و استرس خیلی زیادی بودن و این باعث ایجاد مشکل بیخوابی شدید، مشکل قلبی، گرفتگی عضلات در ناحیه گردن، پشت و کمرشون شده بود. پزشکان خیلی زیادی مراجعه کرده بودن، انواع درمان‌ها رو امتحان کرده بودن و نتیجه نگرفته بودن. به خانواده‌شون هم بروز نمیدادن به خاطر اینکه نمیخواستن احساس ضعف و بی‌عرضگی نشون بدن جلوی خانواده‌شون و به دکتر گبورمته مراجعه کرده بودن که ایشون متوجه شده بود به خاطر اون فشارها و استرس‌های پنهانی که در درونشون سرکوب کردن و اینها رو هم انباشت شده و فشار آورده بهشون. در واقع توضیح میدن که مردانی که تحت فشار شغلی و خانوادگی زیاد و ناتوانی در ابراز اون هستن، کارشون به سکته قلبی کشیده میشه و اینها ابتدا از گرفتگی عضلات در ناحیه گردن، پشت، کمر و شانه ها شروع میشه، از بیخوابی های شدید شبانه شروع میشه، بعد به فشار خون بالا منجر میشه و اگر اینها درمان نشه، جلوش گرفته نشه، فشار خون بالا باعث ایجاد سکته قلبی میشه و یک سری از آقایونی که بی جهت و بی دلیل سکته میکنن به خاطر همین استرس های پنهانیه که در درونشون انباشت شده و بروز نمیدن. درسته که مردان در ظاهر با فشارهای اجتماعی و فرهنگی که بهشون القا شده که تو مردی، تو باید قوی باشی، شجاع باشی، تو نباید گریه بکنی، تو تکیهگاه خانواده‌ای، تو حلال مشکلاتی و اینها رو پذیرفتن و در واقع دارن همین نقش رو هم توی جامعه و خانواده بازی میکنن، ولی در درون پر از تلاطم و تنش و استرس هستن که خودشون هم به اون آگاه نیستن و اگر هم آگاه باشن قدرت بیان و ابرازش رو ندارن و این صدمه میزنه به سیستم عصبی و سیستم ایمنیشون که مشکلات جدی رو تو بیخوابی شبانه و توی جسمشون ایجاد میکنه.
در واقع علل استرس پنهان در مردان یکی فشارهای اجتماعی و نقش‌های فرهنگی که ایفا می‌کنند، دوم سرکوب احساساتشون در مواقع غم، خشم، ناراحتی و استرس، و سوم انتظارات غیر واقعی از مردان در خانواده و در اجتماع. اینها علل ایجاد استرس‌های پنهان، علل اصلیش هستن در آقایون. حالا بریم سراغ راه حل‌ها. یک سری روش‌های مدیریت احساسات و استرس رو خودتون میتونید برای خودتون ایجاد کنید. اون چیزهایی که میدونید به خودتون احساس آرامش بیشتری میده. دوم اینکه بیان احساسات و خودآگاهیه که اولا آگاه باشید تو هر لحظه به درون خودتون که الان چه احساسی دارید، چه استرس و نگرانی دارید، از کجا نشأت گرفته، و اون رو بدور از هر قضاوتی با افراد نزدیکتون بیان کنید، ابراز کنید. حالا میتونه با همسر باشه، میتونه با مشاور روانشناس باشه، میتونه با یه دوست صمیمی باشه، و یا حتی اگر هیچ کدوم از اینها رو ندارید یا اعتماد ندارید، میتونید با خودتون باشید، خود صحبتی بکنید، با یه جایی قرار بگیرید که با صدای بلند این مشکلات رو ابراز بکنید. چون وقتی که اینها از ناخودآگاه شما به بیرون ابراز میشن، بیان میشن، اون فشارشون توی ذهن کم میشه. مورد بعدی این که تکنیک های ذهن آگاهی یا همون مایندفولنس مثل تنفس عمیق، مدیتیشن و یوگا که اینها هم خیلی تأثیر زیادی داره اگر به طور مستمر انجام بشه. یه تکنیک مدیتیشنی رو من توی این فایلم توضیح دادم راجبش که مدیتیشن فوق‌العاده کاربردی و تاثیرگذاریه، هم برای آرامش دادن و هم برای درمان و شفا پیدا کردن یک سری از بیماری ها که میتونید اون رو هم گوش بکنید و انجام بدید. مورد بعدی گوش دادن به موسیقیه. اگر شما به موسیقی ملایم گوش بدید باعث میشه که اون هورمون‌های استرس در شما کاهش پیدا کنه و به آرامش برسید. اگر شما به موسیقی شاد گوش بدید باعث ترشح دوپامین و احساس شادی زیاد در شما میشه. ولی بهترین روش اینه که شما همراه با موسیقی شاد خودتون هم بخونید، یعنی خوندن به همراه موسیقی شاد. این باعث کنترل ذهن، باعث کاهش استرس و مدیریت ذهن میشه که برای یک مدتی اون هورمون دوپامین در شما ترشح میشه، استرس کاهش پیدا میکنه، احساس شادی شما خیلی زیاد میشه و به راحتی میتونید راه حل ها و ایده هایی رو برای اون مشکلتون و استرستون پیدا بکنید. مورد بعدی ورزش های پرتحرک با شدت بالاست که وقتی که این ورزش ها رو انجام میدید هورمون استرس رو در شما کم میکنه و برای مدت زمانی که شما ورزش میکنید آرامش زیادی رو در تمام عضلات و سیستم ایمنی بدن شما ایجاد میکنه. و مورد آخر تغییر در سبک زندگی، مدیریت تغذیه مناسب، تغذیه سالم بخورید، تنظیم خواب که در زمان مناسب در یه زمان مشخصی بخوابید، خواب کافی داشته باشید و همینطور تفریح کردن با خانواده و دوستان که این هم میتونه خیلی کمک بکنه که حالا نه حتما مثلا مسافرت به یه شهر دوری باشه، میتونه تفریح توی همون شهر خودتون، توی پیکنیک رفتن، کافی شاپ رفتن، مهمانی رفتن، کوه رفتن، همین ها میتونه خیلی کمک بکنه در کاهش استرس و به دست آوردن آرامش بیشتر. حتما تو کامنت ها راهکارهاتون رو بنویسید که شما چه راهکارهایی برای آرامش بیشتر و کم کردن استرس انجام میدید که دوستان دیگه هم ایده بگیرن از شما و بتونن به راحتی انجام بدن. امیدوارم همیشه سالم و سلامت و تندرست باشید. روز و شب خوبی داشته باشید. خدا نگهدار همتون.